سلام دوستان عزیز، امید که جور صحتمند سر حال باشین. ما پول خدا واسطه کردیم، ما شما که مرا میشناسین یا نمیشناسین دیگه کار میکنیم برادران، یک چند دقیقه کار میکنیم، شما ما را بیننده باشین، ببینید که ما چی کار میکنیم و چی کارهای خطرناک انجام میدیم. تشکر، سلامت باشین، منتظر حمایتاتون هستیم. سلامت.
دوستان عزیز ما گفتن این همون حالتی است که ویدیوی قبلی ویدیوی کوتاه ساخته بودم از خود زمینات وقتی کشت میکردن ما ویدیو گرفته بودم حالی حاصلاتش است اونجا آسیاب میکنم با میاره مصرف میکنم زیادتر گوسفند و برای اینا رو مصرف میکنم دوست عزیز تشکر
که تا این لحظه برنامه ما را حمایت کردید، ویدیو ما را تماشا کردید و فعلا اینا را تمام کردم و بعد باید اینا را در بوجه بندازم. بعد مشتری ها بیاید اینا رو وزن کنیم، باید برای مشتری ها عرضه کنیم. خب دوستان عزیز، وقتی ویدیو ما رو تماشا میکنین حتما سابسکرایب بکنین، لایک بکنین، شیر بکنین.